أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروز نیز به ذکر برخی از سریه ها خواهم پرداخت. در تاریخ ذکر یک سریه آمده است که سریه زید بن حارثه رضی الله عنه نامیده می شود. این سریه در جمادی الاول یا جمادی الاخر سال 6 هجری به سوی قبیله بنی جذام در حسما اتفاق افتاد. حسما شهری از قبیله بنی جذام بود که در فاصله 8 شب راه از مدینه قرار داشت. با توجه به وسایل سفر آن زمان این مسافت نسبتاً طولانی بود. علامه ابن قیم در زادالمعاد گفته است که این سریه بدون شک پس از صلح حدیبیه یعنی در سال 7 هجری بوده است. جناب میرزا بشیر احمد نیز با استفاده از کتاب‌های مختلف تاریخی در این باره اظهار نظر کرده است. ایشان می‌فرماید درباره تاریخ این سریه اشکالی وجود دارد که ذکر آن ضروری است. ابن سعد و دیگر سیرنویسان به پیروی از او تاریخ این سریه را در جمادی الاخر سال 6 هجری نوشته‌اند و همین را صحیح دانستند. اما علامه ابن قیم در زادالمعاد تصریح کرده است که این سریه در سال 7 هجری پس از صلح حدیبیه اتفاق افتاده است. احتمالاً مبنای نظر ابن قیم این است که علت این سریه چنین بیان شده که دحیه کلبی رضی الله عنه هنگام بازگشت از دیدار قیصر به مدینه در راه توسط بنی جذام مورد غارت قرار گرفت و مسلم است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دحیه را با نامه‌ای به سوی قیصر پس از صلح حدیبیه فرستاده بودند. بنابراین این واقعه به هیچ وجه نمیتواند پیش از حدیبیه رخ داده باشد. این دلیل در ذات خود کاملا روشن و واضح است و در پرتو آن روایت ابن سعد قطعاً مردود شناخته می شود. اما ایشان می نویسد که به نظر این حقیر توجیهی وجود دارد که علامه ابن قیم آن را نادیده گرفته است و آن این است که ممکن است دحیه 2 بار برای ملاقات با قیصر به شام رفته باشد. یعنی بار اول پیش از صلح حدیبیه به قصد تجارت رفته و با قیصر نیز ملاقات کرده باشد و بار دوم پس از صلح حدیبیه با نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفته باشد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را به این دلیل به عنوان پیامرسان به سوی قیصر برگزیده باشند که او قبلا با قیصر ملاقات کرده بود. این توجیه از این جهت نیز تقویت می شود که ابن اسحاق نوشته است در این سفر دحیه رضی الله عنه کالای تجاری همراه داشت، در حالی که در سفر پس از صلح حدیبیه ظاهراً ارتباطی با کالای تجاری به چشم نمیخورد. این نیز ممکن است که سفر دحیه صرفاً به قصد تجارت بوده باشد و راوی ابن سعد این سفر را با سفر دوم او در هم آمیخته و ذکر ملاقات با قیصر و خلعت را از روی قیاس به آن افزوده باشد. والله اعلم. درباره جزئیات و وقایع این سریه چنین نقل شده است. ابن اسحاق روایت کرده که رفاع بن زید جذامی نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نزد قوم خود آورد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنها را به اسلام دعوت می‌کردند. آن مردم اسلام را پذیرفتند
در همین دوران حضرت دهیه ابن خلیفه کلبی رضی الله عنه از نزد قیصر روم باز میگشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را به سوی قیصر روم فرستاده بودند. قیصر به وی هدایایی داد و خلعتی پوشاند. در راه حنید بن اوس و پسرش اوس ابن حنید با او برخورد کردند. به نظر ابن سعد حنید بن عارض و پسرش عارض ابن حنید سلیعی با او روبرو شدند و سلیع شاخه‌ای از قبیله جذام است. آن دو حمله کرده و همه چیز را از حضرت دهیه رضی الله عنه گرفتند و جز یک لباس کهنه چیزی برای او باقی نگذاشتند. این خبر به بنی زبیب که قبیله رفاع بن زید بود رسید. این قبیله قبلا اسلام آورده بود. افراد این قبیله به سوی حنید و پسرش رفتند، با آن دو جنگیدند و اموال حضرت دهیه رضی الله عنه را پس گرفتند. حضرت دهیه رضی الله عنه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و ماجرا را گزارش داد و از ایشان درخواست کرد تا از حنید و پسرش انتقام بگیرند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه را با 500 نفر اعزام کردند و حضرت دهیه رضی الله عنه را نیز همراه لشکر فرستادند. حضرت زید رضی الله عنه شبها حرکت می‌کرد و روزها پنهان می‌شد و رهبری از قبیله بنی عذرا نیز همراهش بود. از سوی دیگر برخی از قبایل بنی جذام گرد هم آمدند. در میانشان قبیله غطفان به طور کامل حضور داشت. قبیله وائل و تعدادی از قبایل سلمان و سعد بن حزیم نیز حاضر بودند. هنگامی که رفاع بن زید با نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزد قوم خود آمد، آنها در حرة الرجلا بودند. حرة الرجلا زمینی سنگلاخی و سیاه در منطقه جذام بود و رفاع در منطقه قراربوه بود. درباره قراربوه نوشتند که مکانی در منطقه بنی جذام بود. رفاع از این واقعه هیچ اطلاعی نداشت. رهبر بنی عذرا حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه و همراهانش را هنگام صبح به طور ناگهانی به محل سکونت حنید و پسرش و همراهانش رساند. صحابه به آنها حمله کرده و آنها را کشتند. خونریزی زیادی رخ داد و حنید و پسرش نیز کشته شدند. حیوانات، شتران و زنان آنها را به تصرف خود درآوردند. 1000 شتر و 5000 گوسفند بود. از میان زنان و کودکان 100 نفر را اسیر کردند. پس از این حمله ذکر آمدن شاخه بنی زبیب از قبیله جذام به مدینه آمده است. هنوز زید رضی الله عنه به مدینه نرسیده بود که خبر این عملیات به افراد قبیله بنی زبیب رسید که شاخه ای از قبیله جذام بودند و آنها به همراه رئیس خود رفاع ابن زید به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و عرض کردند: یا رسول الله، ما مسلمان شده ایم و برای بقیه قوم ما نیز پیمان امنیت نوشته شده است. برای کسانی که مسلمان نشدند نیز پیمان امنیت وجود دارد، در حالی که لشکری که شما فرستاده اید حمله کرده و برخی را کشته، برخی را اسیر کرده و غنیمت گرفته است. ما که مسلمان شده ایم و پیمان امنیت نیز وجود دارد، پس چرا قبیله ما در این حمله گنجانده شد؟ چرا به ما حمله شد؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: بله، این درست است و دلیلی نیاوردند. ایشان فرمودند: شما درست میگویید. اما زید رضی الله عنه از این موضوع آگاه نبود و درباره کسانی که در این واقعه کشته شده بودند بارها اظهار تأسف کردند. در این هنگام ابو زید که همراه رفاع بود گفت: یا رسول الله، ما درباره کسانی که کشته شدند هیچ مطالبه‌ای نداریم. این حادثه ای بود که از سوء تفاهم پیش آمد، اما کسانی که زنده هستند و اموالی که زید رضی الله عنه از قبیله ما گرفته است باید به ما بازگردانده شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: بله، این کاملا درست است. و آن هزاران گوسفند، شتر و سایر اموال و 100 اسیر که وجود داشت، ایشان فوراً حضرت علی رضی الله عنه را به سوی زید رضی الله عنه فرستادند و به عنوان نشانه شمشیر خود را به او عنایت فرمودند و به زید رضی الله عنه
پیغام دادند که اسیران و اموال این قبیله را آزاد کند. زید رضی الله عنه به محض دریافت این دستور فوراً تمام اسیران را آزاد کرد و اموال غنیمت را نیز بازگرداند. اموال بیشماری بود. این اتهام زده می شود که مسلمانان برای جمع‌آوری غنایم حمله می کردند. این نمونه است که نشان می دهد اسلام چه معیاری را می خواهد برقرار کند. امروزه حتی مسلمانان نیز در دشمنی با یکدیگر همدیگر را می کشند، چه برسد به این که با کسانی که تنها پیمان صلح دارند چنین رفتار نیکی صورت گیرد. سپس ذکر سریه دیگری از زید بن حارثه رضی الله عنه آمده است. این سریه در رجب سال 6 هجری در وادی القرا رخ داد. حدود 1 ماه پس از سریه حسما بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بار دیگر زید بن حارثه رضی الله عنه را به سوی وادی القرا روانه کردند. درباره وادی القرا نوشته شده که در شمال مدینه به سمت شام در فاصله تقریباً 350 کیلومتری قرار دارد. در روایتی آمده است که در آنجا قبیله مزهج و قزاعه گرد آمده بودند و نیز گفته می شود که برخی خاندانهای قبیله مضر آنجا جمع شده بودند، اما کار به جنگ نکشید. ولی ابن هشام نقل کرده است که در وادی القرا صحابه با بنی فزاره درگیر شدند و چندین صحابی به شهادت رسیدند و زید رضی الله عنه نیز به شدت زخمی شد، اما خداوند متعال او را نجات داد. جناب میرزا بشیر احمد نیز در سیرت خاتم النبیین همین را نقل کرده است که این درگیری رخ داده بود. سپس ذکر سریه عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه آمده است. این سریه در شعبان سال 6 هجری به سوی دومت الجندل رخ داد. دومت الجندل در شمال مدینه نزدیک مرز شام در فاصله تقریباً 450 کیلومتری قرار داشت. ابن اسحاق و محمد ابن عمر از حضرت عبدالله ابن عمر ابن خطاب رضی الله عنه روایت کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه را فرا خواندند و فرمودند آماده شوید، من امروز یا فردا انشاءالله شما را در سریه‌ای خواهم فرستاد. جناب میرزا بشیر احمد جزئیات این سریه را چنین نگاشته است که در این سریه هنگامی که چند نفر از جمله حضرت ابوبکر، عمر، عثمان، علی و عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنهم در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نشسته بودند، جوانی انصاری حاضر شد و از ایشان پرسید یا رسول الله، برترین مؤمن کیست؟ ایشان فرمودند آن کسی که در اخلاق از همه برتر است. این نشانه مؤمن است که اخلاق والا دارد، او برتر است. در این میان که بحث‌های عادی و صحبت از سریه‌ها و جنگ‌ها در جریان بود، برخی نصایح نیز بیان شد که برای ما نیز بسیار ضروری است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند برتر کسی است که در اخلاق از همه برتر باشد. این جوان پرسید یا رسول الله، با تقواترین فرد کیست؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که مرگ را بیشتر به یاد می آورد و پیش از وقت برای آن آمادگی می گیرد. آمادگی این است که خوف خداوند متعال باشد، حق او ادا شود و به دستورات او عمل شود. این است آمادگی برای مرگ. پس از این آن جوان انصاری ساکت شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی ما رو کردند و فرمودند ای گروه مهاجرین. سپس ایشان نصیحتی فرمودند که 5 بدی چنان است که من از آنها به خدا پناه میبرم و دعا میکنم که هرگز در امت من پدید نیایند، زیرا هر قومی که به آنها مبتلا شود نابود خواهد شد. اول اینکه هرگاه در قومی فحشا و بدکاری چنان رواج یابد که آن را آشکارا انجام دهند، در نتیجه بیماری ها و وباهایی در میان آنها پدید می آید که پیش از آن در میان پیشینیان وجود نداشته است. امروزه در دنیا ما این را به وفور می بینیم و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از آن به خدا پناه بردند. مسلمانان باید به طور خاص به این موضوع توجه کنند. دوم این که در هر قومی که کم فروشی و نادرستی در وزن و اندازه‌گیری رواج یابد،
در نتیجه آن قوم به قحطی، سختی، مشقت و ظلم و ستم حاکمان گرفتار می شود. این موضوع نیز نیاز به تأمل بسیار دارد. این کم فروشی در میان مسلمانان نیز بسیار رواج یافته است. ای کاش که این را درک کنند و احمدی ها باید به طور خاص به این امر توجه کنند. سوم اینکه هر قومی که در پرداخت زکات و صدقات تنبلی و غفلت ورزد در نتیجه با کمبود باران مواجه می شود، تا جایی که اگر خداوند به فکر حیوانات و چهار پایان آفریده خود نبود باران به کلی بر چنین قومی قطع می شود. این نیز نشانه عذاب الهی است و باید از آن به خدا پناه برد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند پناه بجویید من نیز پناه می جویم. چهارم این که هر قومی که عهد خدا و رسولش را بشکند خداوند قومی بیگانه از دشمنانشان را بر آنان مسلط می کند که حقوقشان را غصب می کند. این نیز از وضعیت امروز مسلمانان آشکار است که آنها عهد شکن هستند. خداوند متعال رحم کند و به آنها فهم عطا کند. پنجم این که هرگاه علما و پیشوایان قومی با صدور فتواهای خلاف شریعت بخواهند شریعت را مطابق خواستشان تغییر دهند در میان آنان جنگ و نزاع داخلی آغاز می شود. این نیز امروزه در فرقه گرایی های مسلمانان به وفور دیده می شود. همان چیزهایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از آنها به خدا پناه بردند امروز در میان مسلمانان مشاهده می شود. خداوند متعال رحم کند. این سخنان طلایی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بهترین تفسیر درباره عوامل پیشرفت و انحطاط ملت هاست و اگر مسلمانان بخواهند در زمان حاضر نیز برای آنان بهترین درس است. ای کاش مسلمانان در این باره تأمل کنند. درباره جزئیات و وقایع این سریه حضرت عبدالله بن عمر رضی الله عنه نقل می کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه دستور دادند شبانه به سوی دومة الجندل حرکت کنند. اردوگاه لشکرش در منطقه جرف بود و 700 نفر بودند. درباره جرف نوشته شده که مکانی در 3 مایلی شمال مدینه منوره بود. جناب میرزا بشیر احمد درباره این سریه نوشته است که در این زمان نفوذ اسلام با سرعت زیادی در حال گسترش بود و تبلیغ اسلام به گوشه‌های دوردست عربستان می رسید. اما همراه با آن مخالفت نیز در مناطق دور افزایش می یافت و کسانی که به اسلام تمایل پیدا می کردند از سوی همقبیله‌های خود مورد ظلم شدید قرار می گرفتند و از ترس این ظلم‌ها بسیاری از افراد ضعیف النفس از اظهار اسلام خودداری می کردند. به همین دلیل اکنون به اهداف مأموریت‌های نظامی هدف دیگری اضافه شد و آن اعزام دسته‌های نظامی به سوی قبایلی بود که برخی از افرادشان در دل به اسلام تمایل داشتند اما از ترس ظلم و ستم از پذیرش اسلام خودداری می‌کردند. در واقع هدف از فرستادن این دسته‌ها برقراری آزادی دینی بود که اسلام به طور خاص بر آن تأکید دارد. با این هدف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در ماه شعبان سال 6 هجری یک دسته نظامی را تحت فرماندهی عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه به سوی منطقه دوردست دومة الجندل اعزام کردند. به همین مکان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خودشان نیز در سال 4 هجری برای برقراری صلح تشریف برده بودند و به این ترتیب این منطقه از 2 سال پیش وارد حوزه نفوذ اسلامی شده بود و ساکنان آن با تعالیم اسلامی بیگانه نبودند، بلکه احتمالاً بخشی از آنها در دل به اسلام تمایل داشتند اما به دلیل مخالفت رؤسا و افراد قبیله خود جرأت اظهار آن را نداشتند. به هر حال آن حضرت در سال 6 هجری یک دسته بزرگ نظامی را تحت فرماندهی جناب عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه که از صحابه بزرگوار بودند به سوی دومة الجندل اعزام فرمودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خطاب به صحابی مقرب خود عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه فرمودند: ابن عوف، میخواهم شما را به عنوان امیر یک سریه بفرستم، آماده باشید.
فردای آن روز صبح عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه به خدمت آن حضرت آمد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دستان مبارک خود عمامه او را بر سرش بستند و به بلال دستور دادند پرچمی را به او تحویل دهد. سپس ایشان دسته ای از صحابه را تحت فرمان حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه قرار دادند و به او فرمودند ای ابن عوف، این پرچم را بگیر و همگی شما در راه خدا برای جهاد بیرون روید و با کفار بجنگید، اما مراقب باشید خیانت نکنید، پیمان شکنی نکنید، اجساد کشته شدگان دشمن را مسله نکنید و کودکان را نکشید. این حکم خدا و سنت پیامبر اوست. در این روایت احتمالا راوی سهوا ذکر زنان را فراموش کرده است، زیرا در جاهای دیگر به صراحت آمده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگام اعزام هر دسته‌ای تأکید می‌فرمودند که زنان را نکشید، پیرمردان فرتوت را نکشید و کسانی را نکشید که زندگی خود را وقف خدمت دینی کرده‌اند. پس از این ایشان به عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه توصیه فرمودند که به سوی دومة الجندل برود و تلاش کند که کار با صلح و آشتی حل شود، زیرا اگر آن مردم بدون جنگ و درگیری اطاعت را بپذیرند این بهترین راه است. و به عبدالرحمن بن عوف فرمودند که در این صورت مناسب است اگر آنها بپذیرند با دختر رئیس آنها ازدواج کن. پس از این ایشان افراد این سریه را مرخص فرمودند و حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه با 700 صحابی به سوی دومة الجندل حرکت کرد که در شمال عربستان در شمال شرقی تبوک نزدیک مرز شام واقع است. وقتی این لشکر اسلام به دومه رسید، در ابتدا مردم دومه آماده جنگ به نظر می رسیدند و مسلمانان را تهدید به شمشیر می کردند، اما آهسته آهسته با توضیحات عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه از این تصمیم منصرف شدند و پس از چند روز رئیس آنها اسبغ بن عمره کلبی که مسیحی بود در اثر تبلیغ عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه با رضایت خاطر اسلام را پذیرفت. همراه با او بسیاری از افراد قومش که احتمالاً از قبل در دل به اسلام تمایل داشتند نیز مسلمان شدند و کسانی که بر دین خود باقی ماندند با رضایت کامل پذیرفتند که تحت حکومت اسلامی زندگی کنند. هیچ کس را به زور وادار به پذیرش اسلام نکردند. بسیاری بودند که اسلام را نپذیرفتند اما عهد کردند که از حکومت اطاعت خواهند کرد. به این ترتیب این مأموریت با خیر و خوبی به پایان رسید و مطابق توصیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه با تماظر دختر رئیس دومة الجندل اسبغ بن عمرو ازدواج کرد و به مدینه بازگشت. به فضل خداوند و برکت توجه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از همین تماظر پسری به دنیا آمد که یکی از فداکاران خاص اسلام شد و به چنان مرتبه‌ای از علم و فضل رسید که در زمان خود از علمای برجسته اسلام به شمار می آمد. نام او ابو سلمه زهری بود. ابن سعد درباره ابو سلمه زهری نوشته است کان ثقة فقیه کثیر الحدیث، یعنی ابو سلمه فقیهی مورد اعتماد و راوی بسیار از احادیث بود. هنگامی که سعید ابن عاص ابن امیه برای اولین بار از طرف معاویه ابن ابی سفیان به عنوان والی مدینه منصوب شد، ابو سلمه را به عنوان قاضی مدینه تعیین کرد. عمر ابو سلمه 72 سال بود و در سال 94 هجری درگذشت. سپس ذکر سریه حضرت علی ابن ابی طالب رضی الله عنه نقل شده است که به سوی فدک رفت. این سریه در شعبان سال 6 هجری رخ داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی رضی الله عنه را با 100 نفر به سوی بنی سعد ابن بکر در فدک فرستادند. درباره فدک نوشته شده که آن در فاصله 6 شب راه از مدینه نزدیک خیبر روستایی بود. در سال 7 هجری در جریان غزوه خیبر این منطقه بدون جنگ فتح شد. اکنون شهر بزرگی است که در آن خرما و کشاورزی فراوان است و امروز آن را الحائط می‌نامند. به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر رسید که آنها یعنی دشمنان
لشکری گرد آوردند و قصد دارند به یهودیان خیبر کمک کنند. حضرت علی رضی الله عنه شبها حرکت میکرد و روزها پنهان میشد. در سیرت خاتم النبیین درباره جزئیات این واقعه چنین نوشته شده است: مصیبتی که بر قوم یهود در مدینه به دلیل خیانتها و فتنه انگیزی‌های خودشان نازل شد، همچون خاری در دل همه یهودیان عرب فرو رفته بود. پس از غزوه بنی غریزه که پایان یهود در مدینه بود، منطقه خیبر که بزرگترین مرکز یهودیان حجاز بود، به مرکز توطئه علیه اسلام تبدیل شد. یهودیان این منطقه که طبعاً افرادی بسیار کینه‌توز، حسود و ظالم بودند، همواره در تلاش برای نابودی اسلام و مسلمانان بودند. در شعبان سال 6 هجری به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر رسید که میان قبیله بنی سعد ابن بکر و یهودیان خیبر گفتگوهای محرمانه‌ای علیه مسلمانان در جریان است و اینکه بنی سعد در حال جمع‌آوری نیروهای خود برای کمک به اهل خیبر هستند. به محض دریافت این خبر، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دسته‌ای از صحابه را تحت فرماندهی حضرت علی رضی الله عنه اعزام کردند. آنها روزها مخفی می شدند و شبها سفر می کردند تا به نزدیکی فدک رسیدند که محل تجمع این افراد بود. در آنجا مسلمانان با یک بدوی روبرو شدند که جاسوس بنی سعد بود. حضرت علی رضی الله عنه او را دستگیر کرد و درباره اوضاع بنی سعد و اهل خیبر از او پرسجو کرد. در ابتدا او کاملا اظهار بی اطلاعی و بی ارتباطی کرد، اما سرانجام با وعده عفو تمام راز را فاش کرد. سپس مسلمانان با راهنمایی این شخص به سمت محل تجمع بنی سعد حرکت کردند و ناگهان حمله کردند. به دلیل این حمله غافلگیرانه بنی سعد هراسان شده و از میدان گریختند. حضرت علی رضی الله عنه با غنایم به سوی مدینه بازگشت و به این ترتیب این خطر موقتا برطرف شد. سپس ذکر سریه حضرت ابوبکر رضی الله عنه به سوی بنی فزاره آمده است. این سریه در سال 6 هجری رخ داد. بنی فزاره در نجد در وادی القرا سکونت داشتند و وادی القرا در شمال مدینه به سمت شام در فاصله تقریباً 350 کیلومتری قرار داشت. در طبقات الکبرا و سیرت ابن هشام نوشته شده که این سریه تحت فرماندهی حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه فرستاده شد. اما از صحیح مسلم و سنن ابی داوود مشخص می شود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر رضی الله عنه را به عنوان امیر این سریه تعیین فرمودند. در روایت صحیح مسلم آمده است که ایاس بن سلمه نقل می کند که پدرش حضرت سلمی ابن اکوع رضی الله عنه گفت: ما با قبیله فزاره جنگیدیم و امیر ما حضرت ابوبکر رضی الله عنه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایشان را امیر ما کرده بودند. وقتی میان ما و چاه آب 1 ساعت فاصله مانده بود، در آنجا چاهی بود که محل آب بود. حضرت ابوبکر رضی الله عنه دستور داد که در پاس آخر شب توقف کنیم. دستور داد که 1 ساعت پیش از رسیدن به آب اردو بزنیم. سپس به چاه آب رسیدیم و حضرت ابوبکر رضی الله عنه از هر طرف حمله کرد. کسانی که باید کشته می شدند را کشت و اسیر گرفت. من گروهی از مردم را می دیدم که در آن زنان و کودکان بودند. ترسیدم که پیش از من به کوه برسند. پس آن راوی صحابی می گوید: من نگران بودم که آنها با دویدن به کوه برسند و ناپدید شوند. بنابراین تیرهای میان آنها و کوه پرتاب کردم تا از ترس عقب بمانند. وقتی تیرها را دیدند متوقف شدند. من آنها را راندم و در میان آنها زنی از بنی فزاره بود که پوستینی کهنه بر تن داشت و دخترش نیز همراهش بود که بسیار زیبا بود. من آنها را محاصره کرده و به نزد حضرت ابوبکر رضی الله عنه آوردم. حضرت ابوبکر رضی الله عنه آن دختر را به عنوان هدیه به من دادند. وقتی به مدینه رسیدیم
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن دختر را گرفته و به سوی مردم مکه فرستادند. گرچه حضرت ابوبکر رضی الله عنه او را به من داده بودند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را گرفتند و به مکه فرستادند و این کار را به این دلیل انجام دادند تا در مقابل او بسیاری از مسلمانان که در مکه اسیر شده بودند آزاد شوند. این روایت صحیح مسلم است. در این سریه شعار مسلمانان امت امت بود. حضرت سلمی ابن اکوع رضی الله عنه نقل می کند من در آن روز با دست خود 7 نفر را کشتم و طبق روایتی دیگر 9 نفر را کشتم. ادامه این موضوع انشاءالله در آینده عنوان خواهد شد. اکنون می خواهم از چند مرحوم ذکر خیر کنم. اولین ذکر خیر متعلق به جناب طیب احمد بنگالی است که از درویشان قادیان بود. وی در 11 دسامبر در سن 97 سالگی وفات یافت. انا لله و انا الیه راجعون. تولدش در بنگلادش بود. در سال 1942 در داکا با پر کردن فرم بیعت رسمی توفیق پیوستن به احمدیه را یافت. در سال 1945 برای اولین بار در جلسه قادیان شرکت کرد و شرف ملاقات با حضرت مصلح موعود رضی الله عنه را یافت. چنان محبتی نسبت به قادیان در دلش پدید آمد که دیگر به وطن خود باز نگشت. وی 2 سال در کلاس ویژه مبلغین روستایی در قادیان تحصیل کرد. در این مدت در سال 1947 واقعه تقسیم کشور رخ داد و او درخواست اقامت در قادیان کرد که پذیرفته شد. در دوران درویشی به او فرصت انجام وظایف نگهبانی در مکانهای مختلف داده شد. در دفاتر مختلف صدر انجمن احمدیه توفیق خدمت یافت. در سالهای 55-56 که جماعت از نظر مالی ضعیف بود، صدر انجمن احمدیه قادیان اعلام کرد که درویشانی که میتوانند با کار کردن درآمدی کسب کنند باید به دنبال شغلی بروند، زیرا جماعت نمیتواند کمک هزینه بدهد و فعلا نمیتواند بار مالی آنان را تحمل کند. در پرتو این دستور وی در بازار خارج از دارالمسیح یک مغازه چای باز کرد و اغلب به مهمانان و افراد فقیر مجانی چای میداد. ازدواجش با یک خانم مطلقه از کرالا به نام خانم آمنه انجام شد که یک دختر داشت. آن دختر را وی بزرگ کرد. مدتی پیش درد شدیدی در زانوهایش پیدا کرد و راه رفتن برایش مشکل شد. پزشکان به او توصیه جراحی کردند ولی نپذیرفت، بلکه با گریه و زاری و درد و رقت فراوان دعا می‌کرد. میگوید یک شب در خواب دیدم که حضرت مسیح موعود علیه السلام تشریف آوردند و چند گیاه دارویی از مقبره بهشتی به من خوراندند. پس از آن به تدریج درد زانوها از بین رفت و طبق آرزوی قلبی خود دوباره به طور منظم برای نماز به مسجد اقصی و مسجد مبارک می آمد. با خلافت ارتباط و محبت بیپایانی داشت. به ورزش ها علاقه داشت و به همین دلیل با جوانان هم ارتباط ویژه‌ای داشت. به میدانهای ورزشی می آمد و آنها را تشویق می کرد. از این لحاظ تربیت بچه ها هم انجام می شد. طبق فرموده حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در زمان تقسیم کشور 313 درویش در قادیان ماندند. ایشان آخرین درویش از میان آنان بود که درگذشت. اکنون دیگر هیچ درویشی در قادیان باقی نمانده است و این جلسه سالانه قادیان که از امروز شروع می شود اولین جلسه است که بدون حضور هیچ درویشی برگزار می شود. اکنون وظیفه نسل جدید ساکنان قادیان که با حفظ سنت‌های این بزرگواران فداکار با وفا و اخلاص زندگی خود را در قادیان سپری کنند. خداوند متعال به آنان توفیق عطا فرماید. ذکر خیر بعدی از جناب میرزا محمد دین ناز، رئیس صدر انجمن احمدیه ربوه پاکستان، پسر جناب میرزا احمد دین است که در روزهای گذشته فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خداوند متعال موصی بود.
احمدیه در خانوادهش از طریق پدرش نفوذ کرد که در سال 1942 از طریق تبلیغ یک احمدی مسئول ثبت و نگهداری اسناد مربوط به مالکیت زمین‌های کشاورزی به نام جناب حشمت الله احمدی شد. ازدواج جناب محمد دین با سرکار خانم سید نصرت جهان دختر جناب سید عبدالهادی انجام شد. یک پسر داشت که در جوانی درگذشت. سپس یک خواهرزاده پسر و یک خواهرزاده دختر را به فرزندی پذیرفت و مانند فرزندان خود نگهداری کرد. خواهرزاده پسر نیز بیمار است. خداوند متعال به او نیز شفا عنایت فرماید. در سال 1965 در جامعه احمدیه ثبت نام کرد. مدرک لیسانس گرفت و مدتی در مشاغل بیرونی کار کرد. سپس وارد جامعه احمدیه شد و پس از فارغ التحصیلی از آنجا در سال 1971 اولین انتصابش در همان میدان تبلیغ بود. سپس به عنوان استاد جامعه احمدیه منصوب شد و صرف و نحو تدریس می‌کرد. رشته‌های ادبیات، فقه، تاریخ و تصوف نیز تدریس کرد. در جامعه احمدیه توفیق خدمت به عنوان معاون مدیر را نیز یافت. 37 سال توفیق خدمت در جامعه را یافت. سپس به عنوان ناظر اصلاح و ارشاد، تعلیم القرآن و وقف عارضی منصوب شد. سپس در سال 2018 من وی را به عنوان رئیس صدر انجمن احمدیه منصوب کردم و تا آخرین نفس در همین سمت باقی ماند. در نهادهای خدام الاحمدیه و انصارالله نیز توفیق خدمات مرکزی زیادی یافت. در نهاد انصارالله صدر صف دوم نیز بود. سردبیر ماهنامه خالد و ماهنامه انصارالله نیز بوده است. در سال 1994 بیش از یک ماه، حدود 1.5 ماه سعادت اسیر راه مولا بودن را نیز یافت. در دارالقضا به عنوان عضو هیئت قضا خدمت می‌کرد. عضو مجلس افتاء، عضو کمیته فقه تدفین بود. دبیر بیوت الحمد بود. رئیس هیئت عربی نیز بود. عربیش بسیار قوی بود. همسرش بیان می کند که چکیده تمام زندگیش که من شاهد آن هستم این بود: عشق به همه و نفرت از هیچ کس. یکی از خواهرزادگانش گفت که به یاد دارم جناب میرزا ناز برایم تعریف کرد و گفت از سن 10 یا 12 سالگی نماز تهجد را شروع کردم و تا امروز به جز مواردی که بیماری پیش آمده باشد همواره تهجد را ادا کردم. همینطور در همان سن 10 یا 11 سالگی نماز جماعت را شروع کردم و به جز مواردی که پزشکان منع کرده باشند یا بیماری پیش آمده باشد نماز جماعت در مسجد ادا می کردم. یکی دیگر از عزیزانش گفت که من یک شب را با او گذراندم. شبهای زمستان بود و شب طولانی. دیدم شب برخاست و تقریباً 4 ساعت به طور مداوم تهجد خواند و می گفت در شبهای طولانی زمستان باید تهجد طولانی خواند. سپس وی که جناب میرزا داییش بود می گوید که درباره 2 رکعت نماز نافله گفت که من خواندن این 2 رکعت نافله از دوران حضرت خلیفة المسیح الثالث رحمه الله تعالی شروع کردم و با استقامت تا کنون بر آن عمل می کنم. به اینجا برای جلسه سالانه می آمد. اظهار اخلاص و وفای زیادی می کرد. اینجا ملاقات می کرد و من همیشه در چشمانش محبت و مهر دیدم و معیار عالی اطاعت را مشاهده کردم. اینجا وقتی کسی وی را به دعوتی فرا می‌خواند، شرط رفتنش این بود که من باید نمازها را اینجا با جماعت پشت سر خلیفه وقت بخوانم. اگر می توانید قبل از آن مرا برسانید، می توانم با شما بیایم، وگر نه نمی آیم. برادرش جناب مشتاق بیگ که اینجا زندگی می کند می گوید که برادرم به خواست پدر زندگیش را برای جماعت وقف کرد و تا آخرین نفس حق آن را به خوبی ادا کرد.
وی تحصیلات لیسانس را تکمیل کرد چون می‌خواست با تحصیلات عالی زندگیش را وقف کند. پس از فارغ التحصیلی از جامعه احمدیه یک دانشگاه مصر به او پیشنهاد شغل عالی داد و اظهار کرد که حقوق بسیار خوبی خواهد داد، اما وی آن را رد کرد و فرمود که من زندگیم را در راه خدا وقف کردم. این مربوط به زمانی است که کمک هزینه مربی فقط 40 روپیه بود. به این مقدار پول به سختی امرار معاش میشد. جناب مبشر ایاز مدیر جامعه احمدیه روه واقعی از مسئولیت پذیری آقای میرزا در انجام کار را می نویسد و می گوید به یاد دارم که ما در سال دوم یا سوم محصل بودیم و جناب ناز به ما عربی درس میداد. در آن روزها یکی از خواهرانش ظاهراً به سرطان خون مبتلا بود. پزشک جواب کرده بود. او در خانه‌اش زندگی میکرد. یک روز سرم خون وصل شد. پس از وصل کردن سرم برای تدریس کلاس ما به جامعه آمد و کلاس خود را از دست نداد. حال خواهرش در آن زمان بسیار وخیم بود. میگوید در حال تدریس کلاس بود که یکی از عزیزانش آمد بیرون کلاس ایستاد و او را صدا زد. جناب ناز حرف او را شنید و سپس برگشت و به تدریس ما ادامه داد و آن روز وقتی به ما درس میداد منظومه عربی بود که در آن اشعار غمگین هم بود. هنگام تدریس آن شعر صدای جناب ناز گرفت و از چشمانش اشک جاری شد. میگوید در آن زمان بسیار تعجب کردیم که جناب ناز که انسان بسیار باحوصله‌ای است چرا این حالت به او پیش آمد. به هر حال میگوید با وقار تمام کل زمان کلاس را تدریس کرد و پس از پایان کلاس به سرعت از کلاس خارج شد و مستقیم به سمت خانه رفت. بعداً معلوم شد که آن شخصی که برای ملاقات و صحبت با او آمده بود فامیلش بود که برای اطلاع دادن از وضعیت بسیار وخیم خواهرش آمده بود. اما جناب ناز انجام وظیفه را اولویت داد و پس از تدریس رفت و شاید کمی بعد آن خواهرش فوت کرد. دارای خصوصیات بسیار خوبی بود. حق وقف خود را ادا کرد. با خلافت رابطه اخلاص و وفای بیپایانی داشت. خداوند متعال با او به مغفرت و رحمت رفتار کند و درجاتش را بلند گرداند. ذکر خیر سوم متعلق به جناب اک مراد هایکیو است. وی رئیس ملی جماعت ترکمنستان بود. در روزهای گذشته فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. از طریق جناب دکتر عبدالعلیم با احمدیه آشنا شد. جناب راویل بخاریو و جناب عبدالعلیم با تبلیغ مشترک سبب بیعت او شدند، زیرا از طریق تبلیغ در دل احمدی شده بود اما هنوز بیعت نکرده بود. در سال 2010 برای اولین بار در جلسه سالانه بریتانیا شرکت کرد و اینجا با من ملاقات کرد و پس از آن در بیعت جهانی شرکت کرد و از این موضوع خوشحال بود که با دست خلیفه وقت بیعت می کنم. نویسنده میگوید هنگامی که کلمات بیعت تکرار میشد به دلیل اخلاص و وفا و استحکام ایمان حالات صورتش چنان تغییر میکرد که باورم نمیشد این همان جناب اک مراد است که چند لحظه پیش با خنده با ما صحبت میکرد. چند سال پیش ترجمه قرآن کریم به زبان ترکمنی را شروع کرد و سال گذشته آن را تکمیل کرد. پس از شرکت در جلسه سالانه بریتانیا در سال گذشته از من اجازه گرفت که اینجا اقامت طولانی تری داشته باشد و پس از اجازه من اینجا اقامت کرد. در آن روزها به نمازها توجه ویژه‌ای داشت. علاوه بر این با کمک دفتر مرکزی زبان روسی ترجمه قرآن کریم را به شکل کتاب آماده کرد. جناب آک مراد نه تنها اولین احمدی از ترکمنستان بود بلکه تا زمان وفات توفیق خدمت به عنوان صدر جماعت احمدی ترکمنستان را یافت. در یکی از مصاحبه‌هایش نوشت که من مسلمان زاده هستم اما یک مسلمان سنتی بودم. آن زمان اتحاد جماهیر شوروی بود و من حامی کمونیست هم بودم، اما ارزش‌های خاص اسلامی در آن زمان هم در درون ما محفوظ بود. در ریاضیات تحصیل کردم اما اساساً همیشه به دنبال خدا می‌گشتم. کدام خدا؟ خداوند متعال یا کسی دیگر؟
این سؤال جداگانه است، اما من به دنبال خدا میگشتم. میگوید من بعضی از آیات قرآن کریم را به عربی هم میدانستم. پس از وفات پدرم میگوید خوابی دیدم که یک بزرگوار آمدند که لباس بسیار سفیدی بر تن داشتند. آن لباس به حدی سفید بود که نمیتوانم توصیف کنم. میگوید همان بزرگواری که آمده بودند با یک دست به من اشاره کردند و به سوی خود فرا خواندند و چیزی نگفتند، فقط مرا به آمدن به سوی خودشان دعوت کردند. به سوی من بیا. میگوید این مربوط به سال 2001 میلادی است. پس از آن از طریق تبلیغ جناب راویل و جناب دکتر علیم از بعثت حضرت مسیح موعود علیه السلام آگاه شد. وقتی تصویر حضرت مسیح موعود علیه السلام را به ایشان نشان دادند، گفت همین بزرگوار بودند که مرا به سوی خود فرا خواندند. این گونه احمدیه را پذیرفت و سپس همانطور که بیان کرد در سال 2010 آمد و رسما هم بیعت کرد. میگوید که احساساتی که در درونم وجود دارد زبانم از بیان آنها قاصر است، زیرا آن نوری که احمدیه به من داده است قلبم آن را بسیار بیشتر از تمام کلماتی که اکنون میتوانم با زبان بیان کنم احساس می کند. این شخص بسیار اخلاص و وفا نشان می داد. می گفت هر خطبه و هر سخنرانی را از دل و روحم می گذرانم. با چنان دقتی گوش می دهم که از بر می شود. و سپس می گفت من معتقدم که بقای دنیا و تأمین حقوق مساوی در دنیا به جماعت احمدیه وابسته است. ماندن در جلسه سالانه بریتانیا در سال گذشته برای وی آسان نبود. گفت در ترکمنستان در خانواده یک عروسی است که تمام خویشاوندان حضور دارند و من به عنوان سرپرست خانواده باید آنجا می بودم. اما معتقدم در حال حاضر هیچ کاری برای من ضروری تر از کار ترجمه ترکمنی قرآن کریم نیست. مهمترین چیز این است که به قرآن کریم خدمت کنم. خداوند متعال با او به مغفرت و رحمت رفتار کند، درجاتش را بلند گرداند، به فرزندانش نیز توفیق پذیرش احمدیه و عمل به آن را عطا فرماید اگر هنوز بیعت نکردند. پس از نمازها نماز میت غایب اینها را خواهم خواند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.